به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 7، پارت 3. آموختن و تعلیم دادن پیوسته. در یک ارائه خوب در جریان فرایند یادگیری و یاد دادن از نیازهای خریدار آگاه می شوید و از سوی دیگر به او می آموزید که با تهیه کالاهای شما چه منافعی عاید او می شود. وقتی برنامه فروش را ارائه می دهید، با سوال کردن و جواب خواستن از خواسته های حقیقی خریدار اطلاعات بیشتری به دست می آورید. وقتی برنامه ارائه شما به خوبی طرح‌ریزی شده باشد، در خود منطقی دارید که مقاومت در برابر آن امکان پذیر نیست. وقتی صرف کنید تا دقیقاً روشن شوید. قبل از اینکه بتوانید ارائه خود را شروع کنید، باید درباره نیازهای ویژه این مشتری بالقوه و اینکه کالا یا خدمت شما چگونه میتواند نیازهای او را برطرف سازد اطلاعات کاملا واضح و روشن داشته باشید. گوش دادن در ایجاد اعتماد و اطمینان بسیار مؤثر است. این گونه می توانید نیازهای مشتری را تشخیص دهید. در ضمن با گوش دادن می توانید روابط خود را با مشتری بهبود بخشید. گوش دادن کلید موفقیت است. شنونده خوبی شوید. گوش دادن مؤثر 5 شاخصه دارد. در هر کلاسی که شرکت کنید و هر مقاله و کتابی که در زمینه گوش دادن بخوانید به این 5 شاخصه می رسید. 1. گوش دادن سعیانه. قبل از هر چیز با دقت و با تمام وجود گوش بدهید. صحبت مشتری را قطع نکنید. روبروی مشتری قرار بگیرید. به جلو متمایل شوید. سرتان را در تایید حرفهای او تکان بدهید. تبسم کنید. نظر موافق داشته باشید. شنونده پویا باشید. به دهان و چشمان مشتری در حالی که حرف میزند دقیق شوید. می توانید تمرین خوبی بکنید. تصور کنید که چشمان شما لامپ ماورای بنفش هستند و شما می خواهید صورت مشتری را با نور خود برنزه کنید. در حالی که گوش می دهید چشمانتان را روی صورت مشتری متوجه بالا و پایین بکنید. به هر یک از کلمات او دقیق شوید. تصور کنید که می خواهد شماره برنده در قرعه کشی بلیط‌های بخت آزمایی را بیان کند. پس نتیجه میگیریم تصور کنید که چشمان شما لامپ ماورای بنفش هستند و شما میخواهید صورت مشتری را با نور خود برنزه کنید. با صبر و حوصله گوش بدهید. طوری گوش بدهید که خودتان را راغب به شنیدن نشان دهید که انگار حاضرید 8 ساعت تمام به حرفهای او گوش بدهید. گوش دادن روی اشخاص تأثیر می‌گذارد. وقتی خوب به حرفهای مشتری گوش دادید، او را به لحاظ روانی متحول می‌سازید. سرعت ضربان قلب او بیشتر می‌شود. فشار خون او بالا می‌رود. واکنش‌های پوستیش بیشتر می‌شود. از همه اینها مهمتر، وقتی به کسی گوش می‌دهید، عزت نفسش بیشتر می‌شود. احساس می کند که ارزشمندتر شده است. خودش را بیشتر دوست می دارد و از همه اینها مهمتر، از کسی که به حرفهای او گوش می دهد خوشش می آید. گوش دادن از هر روش دیگری در فروش مؤثرتر واقع می شود. همه فروشندگان تراز اول مستأمن خوبی هستند. آنها اول می‌خواهند بفهمند و بعد بفهمانند. 2. قبل از اینکه جواب بدهید مکث کنید. 2. قبل از اینکه جواب بدهید مکث کنید. وقتی مشتری حرفش را تمام می‌کند به مدت 3 تا 5 ثانیه مکث کنید و بعد جواب بدهید. حتی اگر مشتری از شما سوالی کرده است، باز هم با مکث جواب او را بدهید. مکث کردن 3 فایده اساسی دارد.
اول، وقتی مکث می کنید به مشتری در واقع می گویید که به دقت به حرفهای او توجه دارید. این به مشتری نشان می دهد که شما برای حرفهای او ارزش قائل هستید. این به او نشان می دهد حرفهایش آنقدر مهم هستند که نمی توانید بلافاصله به آنها جواب بدهید. در نتیجه عزت نفس او را بیشتر می کنید. کاری می کنید که نسبت به خودش احساس بهتری پیدا می کند و به همین طریق برای شما هم ارج و قرب بیشتری قائل می گردد. فایده دوم مکث کردن این است که می توانید به حرفهای مشتری بهتر گوش بدهید. انگار کلمات او در ذهن شما جای می گیرد. وقتی بعد از شنیدن کلمات مشتری مکث می کنید، منظور او را بهتر می فهمید. و سومین فایده مکث کردن قبل از جواب دادن این است که از خطر قطع کردن صحبت مشتری اجتناب می کنید. بعید نیست مشتری حرفش تمام نشده باشد و بخواهد به صحبتش ادامه بدهد. فروشندگان باید با سکوت آشنا باشند. این سکوت در موفقیت فروش نقش بسیار مهمی ایفا می کند. اغلب فروشندگان تا حدودی ناشکیبا و بیقرار هستند و می‌خواهند هرچه سریعتر به فروش برسند. به همین دلیل به محض آنکه سکوتی حاکم می‌شود می‌خواهند حرفی بزنند. این عبارت را فراموش نکنید. فروش در کلمات اتفاق می‌افتد، اما خرید در سکوت شکل می‌گیرد. مشتری برای پردازش صحبت‌های فروش به زمان احتیاج دارد. اگر به سکوت اجازه موجودیت ندهید تا حرف‌های زده شده در ذهن اشخاص جای بگیرد، نمی‌تواند کلمات شما را پردازش کند. این گونه در پایان صحبت چاره‌ای ندارد جز آنکه بگویید اجازه بدهید در این باره فکر کنم. و وقتی این حرف را زدن معنایش این است که با احتمال فراوان فروش را از دست داده اید. 3. برای روشن شدن سوال کنید. 3. برای روشن شدن سوال کنید. هرگز فرض را بر این نگذارید که می‌دانید خریدار چه می‌گوید و چه منظوری دارد. کمی مکث کنید و بعد بپرسید منظورتان چیست؟ این یکی از مهمترین سوالاتی است که می توانید بکنید بدون توجه به اینکه مشتری چه میگوید. این سوال را از او بپرسید. هزینه‌اش خیلی زیاد است. منظورتان چیست؟ از عهده هزینه‌اش بر نمی آیم. منظورتان چیست؟ این را در بودجه خودمان لحاظ نکرده ایم. منظورتان چیست؟ ما با کسی که در حال حاضر از او خرید می کنیم مشکلی نداریم. منظورتان چیست؟ هر بار این سوال را بکنید. مشتری بیشتر درباره حرفش توضیح می دهد. به جزئیات بیشتری اشاره می کند. این گونه بیشتر و بهتر می توانید به او کمک کنید. سوال کردن کنترل ها را مساوی می کند. بگذارید این حرفم را تکرار کنم. کسی که سوال می کند کنترل اوضاع را در دست دارد. اشخاص از همان کودکی شرطی می شوند که به سوالات جواب بدهند. وقتی از کسی سوال می کنید او بلا فاصله به شما جوابی می دهد. وقتی در هر دقیقه 100 تا 150 کلمه را به زبان می آورید مشتری می تواند در هر دقیقه 600 کلمه را پردازش کند. معنای این حرف این است که مشتری در 3/4 اوقات خود در حالی که شما حرف میزنید موضوعات دیگری را پردازش می کند. در مواقعی مشتری از حرف شما خارج می شود زیرا فرصت فکر کردن بسیار بیشتری دارد. اما وقتی شما سوال می کنید 100% توجه مشتری برای جواب دادن به سوال شما جلب می شود. انگار با سوال کردن او را به سمت خود می کشید. وقتی سوال می کنید خریدار نمی تواند به موضوع دیگری فکر کند مگر آنکه به سوال شما جواب بدهد. 4. صحبت مشتری را با کلمات خود جمع بندی کنید.
صحبت مشتری را با کلمات خود جمع‌بندی کنید. جواب او را جمع‌بندی و با کلمات خودتان بیان کنید. وقتی بتوانید حرفهای مشتری را به زبان خودتان جمع‌بندی کنید، به مشتری ثابت می کنید که به واقع به صحبتهای او گوش داده اید. شما آن عروسکی نیستید که در اتومبیل آویزان می کنند و او سرش را مرتب تکان می دهد. تنها پس از آنکه سعیانه گوش دادید، قبل از جواب دادن مکث کردید، برای روشن‌تر شدن سوال کردید و بعد کلمات او را به زبان خودتان خلاصه نمودید، در موقعیتی قرار می‌گیرید که فروشتان را انجام بدهید و کالایتان را عرضه کنید. گوش دادن تولید اعتماد و اطمینان می‌کند و بهترین روش برای گوش دادن سوال کردن از مشتری و گوش دادن به حرفهای اوست. 5. از سوالات باز استفاده کنید. قبلا درباره سوالات باز صحبت کردیم. اینها سوالاتی هستند که با بله و نه نمیتوان به آنها جواب داد. هر وقت میخواهید از مشتری سوال کنید، از یکی از ادوات استفهامی کی، چه کسی، چرا، کی، کجا، چطور، چه و کدام استفاده کنید. این گونه مشتری را وادار می کنید که به شما توضیحات بیشتری بدهد. از سوالات بسته استفاده کنید. از سوالات بسته برای پایان دادن و قطعی کردن برنامه فروش استفاده کنید. اینها سوالاتی هستند که با 2 کلمه بله و نه می توانید جواب آنها را بدهید. این سوالات همیشه با کلمه آیا شما شروع می شوند. آیا در موقعیتی هستید که همین امروز تصمیم بگیرید؟ آیا می خواهید از همین حالا شروع کنید؟ روش های ارائه شما همیشه باید از حالت عمومی به حالت خاص برود. بدین منظور درباره ویژگی‌ها و مزایای کالای خود حرف می‌زنید. همیشه از موضوعات مهم شروع کنید. معمولاً مهمترین فایده‌ای که برای مشتری بیان می‌کنید، او را به خرید کالا تشویق می‌کند. وقتی این کار را می‌کنید، به واکنش‌های مشتری توجه کنید. اغلب 3 و 4 فایده‌ای که برای کالای خود برمی شمارید، علاقه او را به خرید جلب می کنید. مشتری را هم وارد بازی کنید. مشتری را درگیر کنید و او را در بازی شرکت دهید. مشتری که مانند یک تخت سنگ تنها گوش می دهد و هیچ واکنشی ندارد، بعید است از شما خرید کند. بهترین فروشندگان کسانی هستند که در گفتگوی فروش نقش فعال بازی می کنند. آنها نه تنها حرف می زنند، بلکه حرکت می کنند. از چهره خود استفاده می کنند. دستهایشان را تکان می دهند. اطلاعات می دهند و اطلاعات می گیرند. سوال می کنند. از مشتری می خواهند حسابها را بکند. شمارش کنند. از مشتری بخواهید در جای دیگری بنشیند. وقتی می‌خواهید کالای خود را عرضه کنید، صندلی خود را جابجا کنید و در کنار مشتری قرار بگیرید. حتی بهتر از این، از مشتری بخواهید سر میزی برود تا به او توضیحات بیشتری بدهید. هرچه مشتری در برنامه ارائه بیشتر حرف بزند و جابجا شود، امکان فروش بیشتر می شود. پس نتیجه می گیریم هرچه مشتری در برنامه ارائه بیشتر حرف بزند و جابجا شود، امکان فروش بیشتر می شود. از وسایل بصری برای فروش استفاده کنید. از وسایل بصری در هر جایی که امکان دارد برای کمک به فروش خود استفاده کنید. عصب‌هایی که از چشم به مغز میرسد در مقایسه با عصب‌هایی که در فاصله گوش‌ها و مغز قرار دارند 20 برابر بیشتر است. اگر تنها حرف بزنید، مشتری فرصت جالبی برای درک حرف‌های شما پیدا نمی‌کند. از نمودار، تصویر، جدول و حتی مقایسات
مالی مکتوب برای جلب نظر مشتری استفاده کنید. حیطه توجه یک شخص بالغ به طور متوسط 3 جمله است. وقتی به طور پی در پی 3 جمله را به زبان جاری می کنید و در این فاصله نه سوالی مطرح می کنید و نه نمودار و تصویری نشان می دهید، مشتری در دنیای خود گم می شود. به این فکر می کند که وقتی شما رفتید چه خواهد کرد. اما به محض اینکه سوالی بکنید، مشتری بیدار می شود و توجه او به ارائه شما جلب می گردد. وقتی نمایش ارائه فروش را با سوال همراه کردید، مشتری را با تمام وجود وارد بازی می کنید. گفتن همان فروختن نیست. باز هم به این گفته برمیگردیم. مؤثرترین روش ارائه به سمع و نظر رساندن اطلاعات به کمک طرح سوال است. به جای اینکه بگویید این برای هر نفر $295 هزینه برمی‌دارد، بگویید آیا می‌دانید که این حدوداً برای هر نفر چه هزینه‌ای برمی‌دارد؟ وقتی این را به شکل سوال مطرح کردید، وقتی به آن جواب دادید، تمام توجه خریدار را به خود جلب کرده اید. قطعی کردن آزمایشی. به هنگام ارائه محصول خود از روش قطعی کردن آزمایشی استفاده کنید. این یکی از قدرتمندترین روش‌های بستن فروش است و شما در تمام برنامه‌های فروش خود می توانید از آن استفاده نمایید. لطف این روش در این است که می توانید با جواب نه همراه باشد بدون اینکه ارائه شما را متوقف سازد. شما این رنگ را دوست دارید؟ مشتری: نه، این بدترین رنگی است که تا به حال دیدم. شما: مهم نیست، ما انواع و اقسام رنگ ها را داریم. برای دریافت بازخورد سوال کنید. برخی از بهترین سوالاتی که برای قطعی کردن احتمالی فروش می توانید بپرسید از این قرار است: 1. آیا تا بدینجا متوجه صحبتم شده اید؟ 2. آیا این همان چیزی است که در ذهن خود داشته اید؟ 3. آیا تا بدینجا از آنچه توضیح دادم راضی هستید؟ 4. آیا این به روند کار شما کمک می کند؟ 5. این دستگاه جدید فتوکپی در هر دقیقه 150 نسخه برایتان کپی می گیرد، در حالی که رقم استاندارد 100 است. آیا این برای شما و کارتان مهم است؟ نه، فکر نمی کنم. ما معمولا نیازی نداریم که در یک مدت کوتاه فتوکپی های زیاد بگیریم. مهم نیست این دستگاه ویژگی های دیگری هم دارد که فکر می کنم از آن خوشتان می آید و بعد به ارائه فروش خود ادامه می دهید. بازخورد ضروری است. وقتی مشتری به یک ویژگی یا یک فایده کالا جواب منفی می دهد، در واقع به شما بازخورد ارزشمندی را مخابره می کند. او به همه کالا جواب منفی نداده است، بلکه صرفاً به آن ویژگی خاص جواب منفی داده است. تفاوت میان فروشندگان با تجربه و فروشندگان بدون تجربه در این زمینه این است که فروشندگان با تجربه یکی از ویژگی‌ها و یا فواید کالا را مطرح می کنند و بعد متقاضی بازخورد می شوند. آنها می خواهند بدانند و مطمئن شوند که مشتری در هر مرحله چه نظری دارد. فروشندگان بی تجربه از روی بیقراری تمامی منافع ویژگی ها را بیان می کنند بدون اینکه در این فاصله مکسی بکنند و سوالی بپرسند. در پایان برنامه ارائه مشتری با اطلاعات بیش از اندازه انباشته شده است و چاره‌ای ندارد جز اینکه بگوید بگذارید در این خصوص فکر کنم. قدرت پیشنهاد، کفایت ارائه. می توانید در تمامی مراحل ارائه از آمادگی خریدار بالقوه مطرح شوید. اشخاص اطلاعات را به طرز منطقی درک می کنند، اما مغز در نهایت می تواند تا اندازه این اطلاعات را در خود حفظ و نگهداری کند.
بهترین فروشندگان کسانی هستند که پیوسته تصاویر کلمه احساسی درباره کالایشان ترسیم می‌کنند. این تصاویر در ذهن خریدار نقش می‌بندد و در بسیاری از مواقع احساساتی از قبیل میل به خرید را در خریدار ایجاد می‌نماید. مدتی پس از ارائه مشتری همه واقعیت‌های مربوط به کالای شما را فراموش می‌کند، اما هنوز به روشنی تصاویر و حکایات را در خاطره حفظ می‌کند. تصاویر کلمه‌ای خلق کنید. برای مثال تصور کنید که یک اتومبیل می‌فروشید. می‌توانید بگویید از حرکت این اتومبیل در کوهستان‌ها لذت می‌برید. وقتی این را می‌گویید چه اتفاقی می‌افتد؟ مشتری اتومبیل را می‌بیند که در جاده کوهستانی حرکت می‌کند و بعد خود را می‌بیند که پیچ‌ها را به راحتی دور می‌زند و به جنگل‌ها و دریاچه در پیرامون خود نگاه می‌کند. وقتی خانه ای را به فروش می‌رسانید، ممکن است بگویید شما از اینکه همچون خیابان کم سر و صدایی زندگی بکنید لذت میبرید. شبها سکوت خوشایندی بر این خیابان حاکم می شود. بسیار آرامش بخش است. وقتی خانه‌ای با این شرایط را توصیف می کنید، خریدار بلافاصله در ذهن و احساس خود دنبال منافع و مزایای این خانه می گردد. وقتی بعداً دوستان و آشنایان از او سوال کنند چرا همچو خانه ای را خریداری کرده است، بلافاصله درباره آرامش و سکوت آن حرف می‌زند. پاسخهای خود را 2 برابر کنید. وقتی به عنوان مشاور فروش برای یک بنگاه معاملات ملکی که کارش خرید و فروش خانه‌های مسکونی بود کار می‌کردم، به کمک یک سوال تلفنی قدرتمند شمار کسانی را که برای دیدن خانه‌ها می آمدند به 2 برابر افزایش دادیم. در کار معاملات ملکی خانه‌های مسکونی شرکت‌ها در روزنامه‌های ویژه خانه‌های فروشی آگهی تجاری می‌گذارند و بعد از علاقه‌مندان می‌خواهند برای کسب اطلاعات بیشتر تماس تلفنی بگیرند. در اغلب موارد خریداران زنگ می‌زنند و می‌خواهند بدانند بهترین قیمتی که می‌توانند آن خانه را بخرند کدام است و بعد گوشی را به زمین می‌گذارند. در اغلب مواقع شرکت‌ها معاملات ملکی حتی شانس آن را پیدا نمی‌کنند که با علاقه‌مندان خانه مورد اشاره ملاقات کنند و با آنها در این خصوص حرف بزنند. با سوال به سوالات جواب بدهید. به جای دادن جزئیات و اطلاعات به فروشندگان توصیه کردیم با سوال ساده‌ای به سوال آنها جواب بدهند. از اینکه زنگ زدید متشکریم. می توانم از شما سوالی بکنم؟ آیا شما خواهان یک خانه ایدئال در یکی از محیط‌های آرام و ساکت هستید؟ این سوال به دقت تدوین یافته بود. وقتی کسی که به تلفن جواب میداد که این مطلب را سوال میکرد، بلافاصله 2 تصویر ذهنی در خریدار ایجاد میکرد. اولین تصویر ذهنی مربوط به تعریف او از یک خانه ایدئال میشد. این تصویر برای هر شخصی متفاوت است. این سوال خریدار را وادار می‌کند تا به خانه ایدئالش فکر کند. دومین تصویری که این سوال را زنده می‌کند صحنه یک محیط آرام و بی سر و صداست. مشتری تحت این 2 ذهنیت اغلب میگوید بله، حتما شما خانه‌ای دارید که با این توصیف شما همخوانی داشته باشد و شما میگویید بله، در واقع ما 2 خانه داریم که با این موقعیت همخوانی دارد. کی فرصت میکنید برای تماشای آنها تشریف بیاورید؟ وقتی خریدار به تماشای خانه ها می آید، معمولاً تماسش با فروشنده قطع نمی شود. طوری با مشتری حرف بزنید که انگار کالای شما را خریده است. با مشتری به گونه‌ای حرف بزنید که انگار محصول را خریداری کرده است.
حتی با او درباره تصمیم خرید کردن صحبت نمی کنید. به جای آن به این موضوع می پردازید که چقدر از کالا یا خدمت فروشی شما بهره مند می شود. برای مثال، مشتری درباره خرید خدمت از شرکت شما حرف می زند. شما می گویید شما از محصولی که از ما می خرید لذت می برید. وقتی سفارش دادید در مدت 30 دقیقه تایید می شود و 3 روز بعد آن را دریافت می کنید. هیچ شرکتی به این سرعت نمی تواند خواسته شما را تأمین کند. در اینجا بلافاصله تصویر ذهنی سرعت و کارایی در ذهن مشتری نقش می بندد. مشتری خود را در قالب کسی می بیند که کالا یا خدمت شما را خریده و از آن لذت برده است. کار شما باید این باشد که تا حدالامکان تصویرهای جالبی را درباره محصولی که مشتری می‌خواهد احتمالاً آن را بخرد در ذهن او ایجاد کنید. کار شما باید این باشد که تا حد امکان تصویرهای جالبی را درباره محصولی که مشتری می‌خواهد احتمالاً آن را بخرد در ذهن او ایجاد کنید. و در آخر تمرینات این فصل عبارتند از 1. درباره ارائه فروش از قبل برنامه ریزی کنید. کاری کنید که با کلیات شروع کنید و بعد به جزئیات برسید. از شناخته و ناشناخته برسید. با جالبترین فایده‌ای که کالای شما دارد شروع کنید. 2. وقتی هر مزیت و ویژگی کالا را بیان کردید، درباره آن از مشتری نظرخواهی کنید. 3. گونه شخصیتی خریدار بالقوه را شناسایی کنید. به سوالاتی که او میپرسد دقیق شوید. 4. در برخورد با مشتریان احتمالی انعطاف پذیر باشید. سرعت خود را کم و زیاد کنید. 5. تصاویر ذهنی احساسی ایجاد کنید. به مشتری بگویید وقتی کالای شما را خریداری کرد از چه امتیازاتی برخوردار می شود. 6. از مشتری سوال کنید. او را درگیر نگه دارید. 7. یک مستمع عالی باشید. سوالات خوب بپرسید. بدون قطع کردن صحبت دیگران به آنها گوش بدهید. قبل از جواب دادن مکث کنید. طوری حرف بزنید که خریدار به این نتیجه برسد شما موقعیت او را درک می کنید. رمز موفقیت این است که خدمات بیشتری ارائه بدهید. اینکه شما چه می کنید و کارتان چیست اهمیت ندارد. اوگ ماندینو. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.